به نام خداوند جان و خرد که از این برتر اندیشه بر نگذرد. فردوسی شاهنامه بلند آوازی خود رو با این بیت شروع میکنه. او از خدای خردورزی صحبت میکنه که در پناه او تمدن ایرانی شکل گرفته. برخی شاهنامه فردوسی رو اثری فاخر در ادبیات پارسی میدونند که به گواه گفته خود فردوسی، بسی رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. و برخی از پژوهشگران شاهنامه و اساطیر باستانی ایران نه تنها شاهنامه را اثری فاخر قلمداد می کنند، بلکه اعتقاد دارند این کتاب سند هویت ایرانی است. کتابی که در پناه اون بسیاری از کارکردهای هویت ایرانی جلوه جدی پیدا کرده و فرهنگ و جامعه ایرانیان باستان نه در روایت تاریخ نویسان و سنگ نبشته های کوه های دور، بلکه به روایت ورق، شعر و داستانهای گردش کننده در سینه به سینه مردم ایران زمین کنار هم قرار گرفت. روایت پیدایش و گردآوری داستان‌های کهن و البته تبدیل اون به شعر و در نهایت نگارش شاهنامه نیست، خود نشانگر از یک تلاش مجدانه برای بقای تمدن پیشین ایرانیان در عصری است که ارکان حکومت اسلامی و به عبارتی ارکان حکومت اعراب در ایران در حال قدرتمندتر شدن در عرصه‌های مختلفه. بی هیچ تردیدی این سند 1000 ساله در طول تمام این سالها از نگاه بسیاری از ایرانیان تنها در حد قصه ها و داستان هایی باقی مانده و هویت حقیقی این سند شناخته نشده. از همین روز که در سالهای گذشته کوشش مجدانه تری برای بازشناسی شاهنامه صورت گرفته و شاهنامه پژوهانی در اقصا نقاط دنیا، چه ایرانی و چه غیر ایرانی، به پیدایش و البته کنش در بازشناسی این سند همت گماردند. در همین راستاست که برخی معتقدند باید ایران، ایرانی بودن و دشمنان ایران رو از منظر شاهنامه بازشناسی کرد تا به تعریفی درست برای هویت ایرانی رسید، هویتی که میتونه پایه‌های یک ناسیونالیسم ملی سازنده، پویا و به دور از افراط و زیاده روی رو ایجاد کنه، هویتی که برای ایرانیان در عصر حاضر یکی از مهمترین داشته‌هایی است که میتونن با اتکای بر اون در مقابل یک ایدئولوژی استبدادی که در کشور حاکمه ایستادگی کنند و البته با بازشناسی درست هویت خود از در افتادن در ورطه‌هایی که میتونه خدای نکرده وجه‌های زشت از نوع شوونیسم رو هم ایجاد کنه فاصله بگیرن. بیشتر و بهتر از شاهنامه، این سند هویت ایرانی، با شما خوبان گفتگو میکنیم همراه با سرکار خانم گردآفرید، شاهنامه پژوه برجسته ایرانی و استاد مهمان در دانشگاه ایالتی کالیفرنیا در لس آنجلس در رشته زبان فارسی و شاهنامه فردوسی. من و مهمان بلندپایم رو در این برنامه همراهید. خیلی ایرانی دارید در زمینه شاهنامه، بازخوانی داستانهای شاهنامه و همچنین آموزش‌های آکادمیکی که روی این حوزه در سنین مختلف، چه در دوره کودکان و نوجوانان، چه در دوره‌های بالاتر برای دانشجویانی که در حوزه مطالعات ایرانی فعالیت می‌کنند، خصوصا دانشجویان غربی که در حوزه مطالعات ایرانی فعالیت می‌کنند، گسترده فعالیت. اگه مختصراً در این حدود که همکاران خوب ما و بینندگان گرامیمون هم بیشتر در این جریان قرار بگیرند که امروز وقت شما صرف چه فعالیت‌هایی در حوزه شاهنامه میشه، سپاسگزار میشم. دانشگاه UCLA رو که البته اشاره گذرایی کردید، الان حدود فکر کنم یک سال هست که اونجا دارم به دانشجویان ایران شناسی، دانشجویان در واقع غیر ایرانی هستند، یا لااقل تا به امروز دانشجوی ایرانی در این کلاس ها ندیدم، از ایالت های مختلف هم معمولا حضور دارن، چه کارگاه های آموزشی چه خود کلاس ها، که برای آموزش در واقع شاهنامه است و ادبیات فارسی. اینا دانشجویانی هستند که مطالعات خاورمیانه انجام میدن یا مطالعات ایران شناسی و یا در زمینه زبان ادبیات فارسی
دارن تحصیل میکنن در دانشگاه UCLA. گاهی از دانشگاه های دیگه به عنوان مهمان میان اینجا که ورکشاپ هم براشون میگذاریم. و مطلب بعدی که گفتید فعالیت ها چگونه است، خب بخش دیگرش برنامه شرح و تفسیر داستان های شاهنامه رو دارم که به روالی که حالا اونهایی که دنبال میکنن نیست، یعنی اجرای نمایش و نقالی و اینها، شرح و تفسیر میکنن به زبان یه مقدار امروزی تر، یه مقدار شاید بهتر برای جوانها، دلم میخواد اونها خیلی ارتباط برقرار بکنن. مخاطبینی هم دارم، خب تماس میگیرن، سوالاتی میکنن و این خیلی جای خوشحالی داره. البته هنوز خیلی کم کار میکنیم و خیلی بیشتر باید کار کرد. هنوز اونقدر ما در عرصه رسانه ها روی ادبیات کهنمون، تاریخمون، حماسه‌مون و به ویژه شاهنامه کار نمیکنیم. خب خانم گردآفرید، من این سوالو به همین دلیل پرسیدم که مدخلی باشه برای ورود به این بحث. وقتی که ما میگیم دانشجویان ایران شناسی، خب طبیعتاً اگر بخوایم فقط به منظر برخی از کسانی که حالا حداقل امروز زمام امور فرهنگی در ایران رو به عهده دارن نگاه کنیم، اونها شاهنامه رو فقط یه اثر ادبی میدونند و بخشی از ادبیات کشور لحاظ میکنند. اما وقتی که میگیم ایران شناسی و شاهنامه و دانشجوی رشته ایران شناسی بایستی شاهنامه رو بشناسه و بخونه، این فقط در حد و قواره زبان فارسی نمیگنجه، بلکه گسترش از این مرز ادبیات خارج میشه و در حوزه‌های فرهنگ، پشتوانه های تاریخی، هویت ملی و ده ها مسئله دیگه تسری پیدا میکنه. آیا این تصور درستی است که من دارم؟ نه، همه به عنوان یا به چشم یک اثر ادبی صرف نگاه نمیکنن که اثر ادبی بلند پایه است، اما در تقسیم بندی های آثار ادبی می شود در واقع اثری ادبی که پایه و اساس حماسی داره و البته در نوع خودش بله سند تاریخی هست، چرا که هر آنچه که از تاریخ به جا مانده اصلا اثر تاریخی است. و شاهنامه اگر نتونیم بگیم که مشخصا یک تذکره تاریخی نیست، اما در نوع خودش یک سند تاریخی هست، یعنی سندی هست که بتونیم ارجاعاتی بهش داشته باشیم برای اینکه بازگشایی بکنیم در دوران باستان، در دوران کهن، از جهت جامعه شناسی، از جهت مملکت داری و خیلی خیلی موارد دیگه که حالا میتونم مفصل تر بهش اشاره بکنم، میتونیم بهش ارجاع بکنیم و 100% مهمترین سند میتونه باشه. خانم گردآفرید، اساسا تا جایی که من اطلاع دارم گردآوری خود شاهنامه و نگارش این اثر به دست حکیم ابوالقاسم فردوسی، این شاعر بلندپایه و حکیم بلندپایه طوسی، زمینه های یک نوع مجاهدت فرهنگی در عصر خودشه. یعنی زمانی است که خیلی از حکام غیر ایرانی بر سرزمین ایران حاکم میشن و ترس از بین رفتن داستان ها و سنت های کهن ایرانی است که وامی داره گروهی از فعالان و کوشندگان رو که با سرمایه گذاری یکی از خاجگان اون زمان، یکی از متمولین اون زمان، اقدام به این کار فرهنگی بکنن یا به عبارتی اقدام به این کار سیاسی حتی در عصر خودشون بکنن. اگه ممکنه روایت این نگارش شاهنامه رو هم از شما بشنویم، چون میدونم که تاثیر بسیار مستقیمی داره در گفتگویی که امروز خواهیم داشت در مورد هویت ایرانی و این سند به عنوان سند پایه. ببینید، شرایط خیلی حیرت انگیزی بوده، خیلی شاید دهشتناک، به دلیل اینکه این هجوم و تهاجم از چند جهت بوده. یعنی از طرفی مسئله هجوم تازیان که از چند قرن پیشتر آمدن و زبان و فرهنگشون تقریبا دیگه غالبه، و البته حتی رفتار نژاد پرستانه امویان تا اون زمان که ایران و در واقع غیر خودشون رو زیر دست خودشون یا موالی به گمانم، یا مثلا ایرانیان رو عجم میپنداشتن و خودشون رو سرور و سید و سالار و مولا میدونستن، رفتارهای تحقیرآمیز اینچنینی در حالی که در ابتدا با شعار برابری و برادری آمده بودند، اما در عمل و در حکومتداری چنین رفتارهای تحقیرآمیزی داشتن. و از شمال شرق ایران، سرزمین های شمال شرق ایران، شمال شرق خراسان، تهاجمی که بود، غزها، از همه طرف این نگرانی بود که زبان و فرهنگ و هویت ایرانی، هویت با همه شاخصه های فرهنگیش در حال از بین رفتن بود. و این نژادگان آن زمان، به ویژه حالا که خواستگاه طوس رو بخوایم راجبش حرف بزنیم، فردوسی و دیگر دهقانان، نژادگانی که آمدن انجمن شدن و سوال داشتن، بپرسیدشان از کیان جهان، از آن نامداران فرخ مهان که گیتی به آغاز چون داشتند، که ایدون به ما خار بگذاشتند.
چگونه سر آمد به بد اختری بریشان همه روز کنداوری. چه کار کردیم که حالا به اینجا رسیدیم؟ اشتباه ما کجا بوده؟ اینها رو ما باید بریم پیگیری بکنیم. پیشتر در خدای نامه ها در اسناد کهن مطالبی بوده، در زمان یعقوب لیث صفاری اینها آمدن یک بازنگری خواستن بکنن، دقیقی اولین داوطلبی بود. حالا بعد از اینکه شاهنامه ابو منصوری هم گردآوری شد به همت ابو منصور عبدالرزاق، از بزرگان طوس بود، از بزرگان خراسان بود و شاهنامه ابو منصوری که به نثر بود، یک سری از این منابع رو اینها گردآوری کرده بودند و دقیقی میاد داوطلب میشه که به زبان شعر، ولی که خب ماندگاریش بیشتره، مردم بیشتر میتونن با شعر ارتباط برقرار بکنن، شعر بگن، تا اینکه کتاب، با توجه به امکانات اون زمان که کتاب شرایط کتاب امروزی نبوده. بنابراین از نظر انتقال سینه به سینه شعر خیلی محمل آسان تریده. اگر من همینجا بخوام یک نکته مهم گفتگوی شما رو تا همین لحظه بگیرم، یکی این که ابو منصور ابو مزروخ هست که او عبدالرزاق هست که اوست که جمع‌آوری کرده خدایگان نامه های مختلف رو و داستان های کهن ایرانی رو و اوست که این کار رو در مرحله اول انجام داده و سپس به این دلیل که میخواستند این تنها در میان کتاب و کتابخانه ها باقی نمانه و به درون سینه های مردم نفوذ کنه، موضوع شعر یا گفتمان آهنگین که به حافظه سپردنش راحت تره، به دلیل این موضوع انتخاب شده که ترویج پیدا کنه این داستان ها. به نظر من اینطور هست، به نظر شخصی خودم رو میگم، برای که به خصوص مردم ما خیلی از نظر شفاهی و انتقال داستان ها و شعر های سینه به سینه خب توانمندی بیشتری در این که دور هم نشستن و نقل قول گفتن و شب های زمستان دور هم نشستن و این داستان ها رو گفتن، به ویژه به زبان شعر انتقالش خیلی راحت تر بوده. و من فکر می کنم این انتخاب مثنوی و در بحر متقارب که اتفاقا سخت‌ترین بحر هم هست، میان انتخاب میکنن این قالب رو برای تحویل این داستان ها و این گزارش ها. من فکر میکنم چنین انتخاب هوشمندانه بوده و راجبش فکر شده. در هر حال دقیقی میاد و هزار بیت میگه، ز گشتاس ورجاس بیتی هزار، به گفت و سر آمد برای روزگار، دورانی که دین آمده، در واقع دوران تقریبا زرتوش رو میاد گزارش میکنه و به دلایلی توسط غلامش کشته میشه و فردوسی این ماموریت مهم رو به عهده میگیره. اما از اولش نگران دو چیزه. اول اینکه میگه نگرانم که مثل دقیقی عمرم کفاف نده، دومی که نگران اینی که از نظر مالی، در واقع اون ثروتی که داشته، اون هم کفاف نده بتونه این پروژه مهم رو به پایان برسونه، چون اون کسانی هم که وعده داده بودن که شما رو حمایت مالی خواهیم کرد به دلایلی به هر حال یا ناپدید شدن یا از بین رفتن و خبری ازشون نبود و این مسئولیت به تنهایی در واقع این رو باید به گرده خودش بکشه فردوسی. و میگه که به شهرم یکی مهربان دوست بود، تو گفتی که با من به یک پوست بود، مرا گفت خوب آمد این رای تو، به نیکی گرایت همی پای تو، گشاد زبان و جوانیت هست، سخن گفتن پهلوانیت هست. هم جوانی هم خوب سخن میگی، توانمندی در سخن گفتن، هم زبان پهلوی میدونی. استاد جلال دبیرسیاقی معتقد این مهربان دوست در واقع پسر همون ابو منصور میتواند باشد که شاهنامه ابو منصوری رو، این منبع رو در اختیار فردوسی قرار میده و میگه نگران انتشارش نباش، هر زمانی کتاب رو نوشتی به شاه زمان خودت یا حاکم زمان خودت بسپر. برای که میدونی خب از نظر توانمندی مالی کسی که بتونی چنین کتابی رو در شرایط اون زمان که همه بر روی اون کاغذ ها یا اون پوست ها نوشته میشد با قلم و دوات در اون حجم بسیار، یک شخصی چون حاکم میتونست بیاد سرمایه گذاری بکنه که این اثر از روش نسخه برداری بکنن، لااقل در 40 نسخه 50 نسخه که به حاکمان دیگه هدیه بفرستن، در کتابخونه های زمان یا گنجینه آثار ملی در واقع نگهداری بشه. و این کتاب رو، این منبع رو در واقع به فردوسی میده و ظاهرا و تشویق میکنه و چاورد این نامه نزدیک من، خودشم روی این تاکید میکنه که این نامه رو من داد و برافروخ این جان تاریک من، که 30 سال به روایت خودش وقت میگذاره، 5 سال هم ظاهرا وقت میگذاره برای نگارش، ببخشید برای ویرایش شاهنامه، حدود 35 سال، و هر آنچه که داره در این راه میگذاره، یعنی دیگه به پیری و فقر و بیماری در اون زمان و تنهایی، ولی همچنان پویاست و با انگیزه و تقریبا 50 دوره پادشاهی رو گزارش میکنه. یعنی از اون زمان که در فلات ایران
دوران غارنشینی شروع شده، این رو میاد گزارش میکنه تا پایان دوره ساسانیان و که با حمله اعراب در واقع دیگه شاهنامه رو میبنده. نکته خیلی مهمی اینجا وجود داره خانم گردآفریدی، که اینکه طول نگارش شاهنامه ای که امروز ما در دست داریم چیزی در حدود 30 سال طول کشیده. آیا پختگی یا افزایش سن در نوع کاربری واژه ها، نوع ساختن قصه ها، نوع ویرایش اثر تأثیری داشته در جوانسالی؟ آیا شاهنامه سبک و سیاق دیگری داره؟ در پیرسالی سبک و سیاق دیگری داره؟ این عبور زمان و سالخوردگی چه تأثیری در نهایت در قلم نگارنده و اثر به جامانده از اون گذاشته؟ به نظر میرسه در جاهایی میشود فهمید که این مال زمان میانسالی یا همون جوانی. خب بی تردید فردوسی از زمان جوانی یا کودکی با ادبیات ایران و با فرهنگ کهن ایران آشنا بوده، کما اینکه به نظر میرسه زبان پهلوی هم میدونه. اما بله میشود جاهایی فهمید، مثلا در مقدمه بیژن و منیژه حالا اشاراتی داره به شاید روزگاران میانسالیش، و بعد قلمش رو حتی در خود روند داستانی بیژن و منیژه میتونی حس کنی که یه مقدار به قوت داستانهای مثلا رستم و اسفندیار یا سیاوش که با اون قدرت کلام نوشته شده، که این هم خیلی زیباست، بسیار قدرتمند و زیباست داستان بیژن و منیژه، ولی فکر میکنم میشه این رد زمان رو درش دید. بله. و نکته بعدی که برای من مهم هست این که خب طبیعتاً حاکمان وقت در همین زمان نگارش شاهنامه و حتی قبل از اون زمانی که شاهنامه ابو منصوری در حال تدوین و گردآوری هست و بعد هم نگارش، کسانی هستند که مرتجعین مذهبی هستند، حکام همه مذهبی هستند، خود رو خلفای اسلامی یا نمایندگان خلیفه بغداد یا دیگر کسانی که به اتکای آیین اسلامی سر کار آمدن میدونن، و اینها بسیاری از تفکرات پیش از اسلام در ایران رو یا مردود میدونستند یا اونها رو شیرکامیز یا کافرانه قلمداد میکردند و برخورد میکردند. آیا پنهانکاری یا ترسی یا نوعی فعالیت به قول امروزی ها زیرزمینی رو برای پیدایش و به عبارتی پیدایش این گروه و انجمن که خود شما هم در شعری از شاهنامه بهش اشاره کردید وجود داره؟ نوعی پنهانکاری یا کارهای زیرزمینی یا کارهای به طوری به گونه‌ای میشه گفت نوعی فعالیت مبارزه مدنی بدون خشونت بر اساس تعریف‌های امروزی؟ اون چه که بیشتر میشه درک از در جاهایی که مثلا در خطبه آغازین هر داستان، میدونید فردوسی اغلب در آغاز هر داستانی که خطبه ای داره، در پایان هم یک اظهار نظری میکنه، بقیه اون رویداد هست که حالا در قالب داستان یا نمایش نامه میاد روایت میکنه. یک جاهایی یک شکایت هایی داره از این که تنهاست و بدون هیچ حامی در واقع داره این رو گزارش میکنه. این رو بیشتر میشه دید، این تنها بودن و اینکه بدون هیچ حمایتی و اینکه به هر حال این نگرانی است که این نسخه فراموش بشه یا از بین بره، و این چشم داشت رو داره، به ویژه اینکه بعد 20 سال بعد از نگارش شاهنامه محمود نامی سلطان میشه، تقریبا 20 سال بعد. حالا اینکه بعضیا معتقدن محمود نامی بوده، حالا به وعده سله و اینها فردوسی که دیگه خیلی مطرود هست این نظریه، ولی بعد از اون هم فردوسی این خواسته رو داره از سلطان محمود که کمک بکنه برای انتشار این کتاب. بیشترین رنجش رو و بیشترین ناراحتی و نگرانی رو در این زمین خود من میتونم ببینم، در آنجایی که خود فردوسی میاد صحبت میکنه از شرایط روزگارش و اینکه نگران این هست که هیچ حمایتی از کتاب نمیشه. آیا ترسی از مثلا حمله یا سوزاندن کتاب یا کفرآمیز بودن اون یا صدور فتواهای مذهبی از سوی مثلا حاکمان شهر یا کسانی که پیشوایان مذهبی مردم هستند در این زمینه در اینجا جلوه‌ای نکرد؟ خودش گزارش، ولی که بسیار میانه رو و بسیار آگاهانه داره جلو میره، خودش چنین گزارشی رو به گمانم نکرده، من ندیدم، ولی بعدها خب گزارش هایی هست از شرایط و زمانه آن و اون زمانه، اما خودش نه، چون این اشاراتی رو لااقل اگر هم بوده در این گزارش ها نیاورده، برای که تمام هدفش این هست که اون کار اصلی اینه که این اسناد رو گردآوری بکنه و با حفظ امانت اینها رو بتونه به یادگار بگذاره، اینها رو گردآوری بکنه، تمام هم و غمش همینه.
و هر اشاره‌ای هم که هست یا هر اظهار نظری هم که هست در راستای همین رویدادهایی است که در کتاب شاهنامه اتفاق افتاده. خانم گردآفرید، نوع قهرمان پروری در شاهنامه به گونه‌ای است که قهرمانانی کاملا ملی و برآمده از یک سرزمینی به نام ایران شهر رو در حقیقت معرفی میکنه که این ایران شهر برخی ها هم معتقدند که همون فرهنگ ایران شهری است که در پایان عصر در واقع ساسانی به عنوان یک کلان فرهنگ اجتماعی در حوزه تمدنی فلات ایران جایگزین بسیاری از پیشدستی های خودش شده. آیا این سرزمین ایران شهر و جغرافیای اون، نه منظورم جغرافیای مرزی و طبیعی نیست، جغرافیای انسانی اون، چه مشخصاتی میشه ازش به دست آورد بر اساس شاهنامه که نشون بده ایران کجاست؟ جغرافیای شاهنامه خب خیلی بحث انگیزه، ولی مشخص جغرافیای مشخصی داره. حالا یک سری مکانهای خاص مثلا راجع به مازندران میتونه بحث انگیز باشه، یا البرز در یک جاهایی میتونه گیج کننده باشه که این البرز دقیقا کجاست، ولی در مجموع به ویژه آنجایی که از مناطقی صحبت میکنه که مربوط میشه به شرق ایران، جغرافیا کاملا مشخصه. اگر منظورتون مرزهای ایرانه و فلات ایران که بسیار هم گسترده بوده، یعنی در چارچوب مرزهای امروز نمیگنجه، اما جغرافیای مشخصی داره. در جاهایی خب تردیدهایی هست از یک سری مکانها که اون هم راجبش اظهار نظرهایی شده، و ما اگر بخوایم وارد جغرافیای شاهنامه بشیم بسیار بحث مفصلی، واقعا باید یک برنامه دیگری بهش اختصاص بدیم. اما کارو بکنیم، اما بیشتر ترجیح میدم حالا اگه به همین گستره خیلی سریع بخوایم اشاره کنیم رد چیم، جغرافی های انسانی، اقوامی که در شاهنامه ازشون یاد میشه به عنوان اقوام ایرانی، چون به هر حال ما ایرانیان رو داریم، تورانیان رو داریم، یا به عبارت ایرانیان و انیرانیان رو داریم. بله. میخوام ببینم این اقوام ایرانی که شاهنامه بهش اشاره میکنه کدام گروه اقوام، یا لااقل اقوامی که امروز در فلات ایران زندگی میکنن کدوم گروه رو در واقع شامل میشه در همون زمان؟ ببینید، شاید اگر بخوایم در دیدگاه اسطوره نگاه بکنیم به این قضیه، این تاریخ از دوران فریدون شروع میشه که فریدون سه پسر داشت و در واقع میاد این تقسیم اراضی رو از اونجا شروع میکنه که بخش مرکزی ایران رو به عزیزترین پسرش ایرج واگذار میکنه و بخش شرقی رو که در واقع میرود به سمت ماوراءالنهر رو بعد معروف میشه به سرزمین‌های تورانی، که هنوز هم اگر جستجو بکنید فرهنگ توران و فرهنگ حوزه توران، در این اواخر من توی یوتیوب نگاه میکردم که چقدر جشنواره برگزار میکنن کشورهایی مثل قرقیزستان و تاجیکستان و قزاقستان و مغولستان، سرزمین‌های آن سوتر در واقع شرق ایران اینها رو به تور واگذار میکنه که بعد در جغرافیای شاهنامه مشهور میشه به توران، سرزمین‌های منصوب به تور، و سرزمین‌های غرب که دیگه بخش در واقع عرب نشین هست اینها رو به سلم واگذار می‌کنه که گویا گسترش به حتی خیلی دورتر به روم هم شاید برسه. و این مختصری از جغرافیای شاهنامه و بحث اقوام که در دوران فریدون در واقع این تقسیم اراضی شکل میگیره که در پی اون مشکلاتی هم به بار میاره و از اینجا به بعد جنگ در میگیره گاهی هر از گاهی بین این اقوام، که گاهی فکر میکنم در واقع جنگ داخلی است، برای اینکه تمام اینها در واقع جز مرزهای ایران بودن. یعنی توران هم بخش از ایران و اون سرزمین هایی که به سلم هم واگذار شده، اون هم بخش از بله. سلم هم واگذار شده، بله. بخش از ایران، بله بله بله، در جغرافیای شاهنامه بله. یعنی مجموعه فلات ایران و ماوراء فلات رو او در قالب سرزمین ایران شهری، در قالب بله. فرهنگ ایران شهری در حقیقت تقسیم بندی کرده و بله. کلی اقوام ساکن در این فلات رو هم مشخصا به نام آورده. حالا من میخوام ببینم آیا مثال دارم میگم، ما که رستم رو داریم، یلی بود از سیستان، خب قطعا به سیستان اشاره شده، به اقوام سیستانی، اقوام بلوچ که در این منطقه زندگی میکنند و نام‌آوری های گسترده‌ای هم دارن اشاره شده. یا در جاهای دیگری ما میبینیم کسانی رو از فلات مرکزی ایران او برجسته کرده یا به میانه آورده. آیا اقوام غرب ایران رو هم میشناخته یا به دلیل سکونت در خراسان بزرگ بیشتر به اقوام شرق ایران علاقه مند بوده یا بیشتر با اونها آشنایی داشته؟ آیا میشه این رو هم دید در شاهنامه یا خیر؟ اونجا که از جغرافیا بحث میشه خب خیلی مسئله شرق ایران پررنگتره، اما بله در قسمت مرکزی و در قسمت در واقع آنجا که بحث اون مراودات هست، حالا چه زمین های ازدواج وقتی پیش میاد
چه آنجا که زمینه‌های جنگ پیش میاد قطعا از به سمت غرب میره و خیلی رویدادها رو گزارش میکنه، سرزمینه‌های بسیار تا اون جنوب، حالا از در واقع یمن هست، هاماوران هست، بخش‌های بسیاری از چه قسمت مرکزی چه غرب تا روم حتی، و اتفاقاتی که در خود روم میفته، اینها رو همه رو در واقع داستان ما بسیار داریم و گزارش‌های متنوع گسترده‌ای داریم. خانم گردآفرید، اون چه که این سرزمین‌های گسترده رو در این فرهنگ ایران شهری با هم متحد و یک پارچه نگه می‌داره چیست؟ اون چیزی که به عبارتی میشه گفت شاهنامه به عنوان رمز وحدت و اتحاد ایرانیان ارائه می‌کنه، اگر بخوایم از این گستردگی هم پهناوری جغرافیای طبیعی و هم پهناوری جغرافیای انسانی یاد کنیم، چه عنصری رو بایستی عنصر معرفی شده از سوی شاهنامه برای وحدت اقوام و گروه‌های گوناگون قومی در پهنه فلات ایران قلم داد به کنیم؟ نظرم در درجه اول وحدت خاکی است، آنچه که از زمان فریدون در واقع گزارش میکنه که فلات ایران چون این شاخصه های جغرافیایی داشته و آن تقسیم بندی هایی شده، بنابراین در درجه اول اون رو وحدت خاکی میدونم، و دوم تاریخ مشترک. خیلی مختصر بخوام اشاره بکنم، تاریخ مشترک هست که بعد حالا زمین ساز هویت میشه. حالا این هویت خودش خیلی بحث مفصلی است، آنچه که برآمده از رویدادهای حالا تاریخی است در یک جغرافیای مشخص، در اتفاقات سیاسی، تاریخی، اجتماعی که اینها بر روش و منش اون اقوام تاثیر میگذارن و بعد تجلیش رو ما میتونیم در حالا زندگی مردم، در هنر، در معماری، در شعر، ادبیات، عرفان، دین، در تجلی اینها رو ببینیم. بنابراین من این دوتا رو به طور خلاصه بخوام بگم، که وحدت خاکی هست، که تاریخ مشترک هست که میتونه باعث این آنچه بشه که شما راجبش حرف زدید، یعنی اشتراکات قومی و وحدت اقوام. یعنی در اون لحظه وقتی که شاهنامه در حال نگارش هست، اهم همت فردوسی بر اساس داده ها و اطلاعاتی که در اختیار داره و گردآوری شده پیش از او، یا خود او به دنبال تحقیق و تفحص در مورد اون رفته، این هست که میتونه از این دو راه وحدت جامعه ایرانی، وحدت اقوام ایرانی و گروه های گوناگون ایرانی رو در مقابل حالا شرایط روزمره کشورش که تحت استیلای حاکمان غیر ایرانی هست نگه داره. درسته؟ به نظر میرسه که فردوسی به قطع هویت‌گراست و به قطع ایران‌گراست و به ویژه روی هویت ایرانی خیلی تاکید داره، که برمیگرده به همون زبان رسمی ایران و زبان علمی ایران که زبان فارسی بوده، و خودش هم با وجودی که خراسانی است اما کتابش رو به زبان علمی اون زمان که حالا داشت میرفت که عربی بشد و شده بود به زبان فارسی زمان خودش گزارش میکنه، و همه شاخصهایی که برمیگرده به هویت. در درجه اول میشه گفت در واقع فردوسی رو میشود هویت‌گرا و ایرانگرا دونست، که حالا این رو میشه راجعش مفصل‌تر حرف زد. بسیار عالی، خیلی نکته جالبی است. اما حالا اگر بخوایم از همین منظر نگاه کنیم، یعنی فردوسی به عنوان یک فردی که در یک عصر خاص به عنوان یک پیشرو در حوزه فرهنگ ایرانی، به عنوان یک فرد ایرانگرا، میهن پرست، میهن دوست، شاعر ملی، محقق ملی که برخلاف رویه عمومی داره به زبان فارسی کتاب می‌نویسه رو در نظر بگیریم، آیا او با دشمنان ایران، از دشمنان ایران اشاره، حالا من باید برگردم مثلا به شخصیت‌های مثل افراسیاب یا مثل اسفندیار، دو دشمن اصلی که حالا او در داستان‌های خودش به نام دشمنان ایران معرفی می‌کنه، اما می‌خوام ببینم آیا، چون من یکی دو بارم شنیدم که متأسفانه برخی‌ها به نقل از فردوسی یا بر اساس برخی از ابیات منصوب به فردوسی گفته بودند که فردوسی عرب ستیزی کرده یا به اعراب حمله کرده یا اونها رو تحقیر کرده، آیا چنین چیزی اساسا وجود داره، یا او به عنوان نماد وطن پرستی، نماد ملیگرایی، ایرانیگرایی، اقدام به مثلا دیگر اقوام ستیزی، دیگر آیین ستیزی ها کرده یا نه؟ خیلی موضوع جالبی. البته یه مطلب رو اصلاح بکنم، اسفندیار دشمن ایران نیست، شاهزاده ایرانی است که در برهه از زمان در میاد وارد داستان میشه و در نوع خودش به نظر من البته نماینده استبداد دین هست. یعنی آنجایی که میاد با رستم که نماینده ملی‌گرایی است، نماینده در واقع شکوه ایران باستان، ستون ارتش ایرانه، و باز هم تاکید میکنم در نوع خودش نماینده ایرانگرایی و ملیگرایی است، و نقطه مقابل او شاهزاده ایرانی با همه شاخصه های خودش، رو این تن بودنش و همه ویژگی های جالبی هم که داره، اما
مستبده و جاه طلبه و مقابل رستم قرار میگیره، نماینده مقابل این که نماینده در واقع میتوان گفت همان ملیگرایی، باز بخوام روش تاکید بکنم، و اسفندیار نماینده مذهب. استبداد بله مذهب مقابل او قرار میگیره و میگه تو نیامدی به دین ما، تو به آتشکده های ما نیامدی، تو به دین ما نیامدی، این کارها رو نکردی، اون کارها رو نکردی، پس بنابراین یا باید دست به بند بدی یا کشته بشی یا وارد جنگ بشی. آیا این اشاره است به همون دوران زرتشتیان که دوران ساسانیان که موبدان زرتشتی اساس حکومت و چنپره قانون رو در اختیار دارد و گفته میشه که دوره خیلی ترخی هم هست، مانویان، مزدکیان، خیلی های دیگه کشته میشن در همین دوران و بسیاری از دگراندیشان رو در واقع مجبور به مطرود ایران میشن؟ نه، من این رو هم واردش نمیشم برای اینکه خیلی صلاحیت نظر دادن در رابطه با این بخش از چه مانویان و مزدکیان و اینا که میگید ندارم و حتی در رابطه با خود دین هم صلاحیت نظر دادن ندارم در مورد این رویداد تاریخی که بعد از ظهور زرتشت اتفاق میفته. مشخصا این رفتار به نظر نمیرسه خود زرتشت باشه یا دیدگاه او باشه یا جاماس به حکیم، ولی یکی از پیروان او که اسفندیاره، او بله او مستبده و در مقابل ملیگرایی و در مقابل نماینده ملیگرایی یعنی رستم قرار میگیره. از یک شخص خاص و یک شخص استثناء حرف میزنم، نه خود زرتشت و آرمانهاش، چون در اون زمینه لااقل خودم رو صلاحیت بله صاحب نظر نمیدونم، اما یک نفر در این میان که پیرو این دین هست میاد و میگه که تو به دین ما نیومدی، این کارها رو نکردی و تو باید در واقع دست به بند بدی. نو میگه نبندد مرا دست چرخ بلند، هر کاری بخواید، من این همه خدمت کردم برای ایران زمین، چرا باید دست به بند بدم؟ و اینجاست که این خودش خیلی داستان جالبی است و میتونه ساعت‌ها مورد بحث قرار بگیره، داستان رستم و اسفندیار. در مورد افراسیاب گفتید، من یادم نرفته، افراسیاب اما بله دشمن ایرانه، یعنی از حالا که در آن مقطع و در اون جغرافیا قرار گرفته، یعنی توران، به دلایل مختلف اینا از دوران تور در واقع بخل دارن نسبت به اراضی ایران و میخوان خود ایران رو صاحب بشن و هر کجا که میبینن مملکت از نظر ارتش، از نظر قوا، از نظر پادشاهی تزلزل پیدا کرده، حمله میکنن که در واقع اراضی ایران رو بگیرن. اما در مورد خود فردوسی و نگاه او، اینکه چرا میگن برتری طلبی نژادی، این رو من هیچ وقت نفهمیدم و اینکه چرا چنین قضاوتی میشه از ابتدای شاهنامه که دوره‌های مختلف تاریخی و اسطوره‌ای گزارش میشه در دوره‌های مختلف پادشاهی و حملات و هجوم مختلفی بوده از سرزمین‌های مختلف، اقوام مختلف، چه تاتارها، چه توریان، سکاها از جنوب ایران، هاماوران، تازیان، از حالا ضحاک به گونه‌ای و بعد هم رویدادهای دیگه. اما کجا می شود این جایی که این اواخر به خصوص یک سری بیت های منسوب هم در واقع میاد و در اینترنت هم دست به دست می چرخه، در اواخر شاهنامه اونجا که می رسیم به دورانی که تازیان حمله می کنن و رستم فرخزاد نامه می نویسه برای برادرش که به گمانم خیلی نامه سیاسی هم در نوع خودش هست، ز ایران و بس ترک و بس تازیان نژادی پدید آیدن در میان، نه دهقان نه ترک و نه تازی بود، سخنها به کردار بازی بود. اونجاست در واقع که شاید چنین قضاوتی میکنن در ارتباط با فردوسی. فردوسی از ابتدا گزارش های مختلفی داره از هجوم اقوام مختلف، نه فقط تازیان، همونطوری گفتم از هشت گوشه ایران همیشه این تهاجم بوده و وقتی که نگاه میکنه اتفاقا مردم ایران همیشه در حال مقاومت بودن. شاید اگر یکی دیگر از بنمایه های شاهنامه رو بخوایم بگیم چی بوده، حدیث مقاومت مردم ایرانه، حدیث دفاع، همیشه باید آماده باشن که دفاع بکنن در برابر هجوم اقوام مختلف و در آخر ما هجوم تازیان رو داریم و اون از زبان شخصی گفته میشه که سرداری است ایرانی و ایران رو به شکست به هر دلیلی و این نامه رو می نویسه. یک اشکال دیگه اینه که ما از زبان شخصیت‌های داستانی هم میایم فردوسی رو قضاوت می‌کنیم. چرا شخصیت‌های داستانی مثلا شکسپیر، اوتلو و آن حرفایی که داره در واقع، ما اونجا اون رو در واقع از زبان اوتلو میدونیم و به حساب شکسپیر نمیگذاریم، ولی اونجایی که یک اتفاقی میفته، یک کسی به کسی ناسزایی میگه، یا اونجایی که مثلا سودابه اون همه فتنه میکنه و رستم در مقابلش میسته به خاطر اینکه اون سیاوش مظلوم رو
به اون فلاکت میرسونه و رستم میاد و مقابل سودابه میسته، ما وقت میگیم فردوسی زن ستیزه، نه چنین چیزی نیست. یعنی که باید بدونیم که وقتی که از زبان شخصیت‌های داستان در قالب این داستان نمایش دیالوگ‌های رد و بدل میشه، اتفاقاتی میفته، این مرز رو ما باید بدونیم. فردوسی آنجایی وارد میشه که در خطبه اول و در خطبه آخر جایی در میانه وارد میشه، اظهار نظری میکنه. ولی در این اظهار نظرها ما هیچ وقت شاهد برتری طلبی نژادی، برتری طلبی جنسیتی به هیچ عنوان نیستیم و اون چه که شاهنامه روایت میشه یا اون بخشی از شاهنامه که روایت یا اظهار نظر خود فردوسی است همواره از همون وحدت، برابری و البته روایت روزگار معاصر خودشه که صحبت میکنه. روزگاری که گذشته و در واقع خب ایدئولوژی خودش هست از روزگار معاصر، آنجایی که میاد صحبت میکنه. اما فردوسی در واقع بارها هم تاکید میکنه، میگه من با حفظ امانت دارم اینها رو گزارش میکنم، گر از داستان یک سخن کم بودی روان مرا جای ماتم بودی. با حفظ امانت داره میاد صحبت میکنه، اما خب در یک داستان یا یک نمایش شخصیت ها با هم کاراکترهای دیالوگ های رد و بدل میکنه، اتفاقاتی میفته در اون ظرف داستانی و اون اتفاق که اون تبعیض و بر اساس اون داستان ها میان فردوسی رو در واقع قضاوت میکنن، که مثلا در داستان سودابه فردوسی زن ستیزه، تقابل بین اون اتفاقاتی که بین سودابه، سیاوش و رستم میفته، یا در اون اواخر شاهنامه این که نامه رستم و فرخزاد اتفاقا بسیار هم جالب و زیباست و آنچه که میگه میبینیم که در آینده هم همین اتفاق میفته. خب این چه دلیل داره که بگیم فردوسی برتری طلبی نژادی داره؟ اشکال در اینه که چرا اصلا این اتفاقا میفته. یعنی در واقع بسیاری از کسانی که به ادعای شناخت از این فرهنگ میان و روایت هایی رو یا بخش هایی رو به صورت گزینشی انتخاب میکنن، بدون توجه به ظرف داستانی که درش اتفاق میفته، قالبی که داره مطرح میکنه یا تقدم و تأخری که در گفتمان این موضوع هست، برخی ابیات رو به نفع خواستگاه های خودشون یا سلیقه خودشون انتخاب میکنن و استفاده میکنن. بله، داستان ها رو دقیق نمیخونیم. اصلا من فکر نمیکنم شاهنامه رو اونطور با آگاهی خونده شده باشه از طرف کسانی که در واقع میان یک سری حالا چه بیت های منصوب رو علم میکنن. و بارها من تعجب میکنم همچنان در اینترنت میچرخه و خب متاسفانه بسیاری از کنشگران اجتماعی ما اشکال داریم با ببینید با دشمنان همیشه ما اشکال داشتیم، با تازیان در طول داستان های شاهنامه اشکال داشتیم، آنجایی که چه ضحاک که آمد و ایران رو گرفت و مغز جوانان رو در واقع هدفش بود، چه در اواخر شاهنامه که چه بلاهایی بر سر ما آوردن که در طول تاریخ هم میبینیم با حمله تازیان چه بلاهایی بر سر اقوام ایران اومد و چقدر مبارزات شد، چقدر مقاومت شد، اما به سرانجام نرسید در جاهایی. و این برتری طلبی رو اتفاقا از سوی خود تازیان میبینیم که از همون ابتدا میبینیم خودشون رو سید و سالار و مولا معرفی میکنن. ولی این که مشخصا این نگاه افراطی که شخص فردوسی بیاد با برتری طلبی نژادی حرف بزنه، این رو ما نمیبینیم. او میاد هر آنچه که هست گزارش میکنه و قضاوت رو به عهده توی خواننده هم میتونه بگذاره. خب همینجاست که شاید مسئله مقداری به امروز پیوند میخوره خانم گردآفرید و حساس و شاید به عبارتی میشه گفت خطرناک میشه، به این دلیل که این انتخابهای گزینشی از سوی دو گروه انجام میشه. یک گروه کسانی که منتقد فرهنگ ایرانی و منتقد شاهنامه هستند و وابسته به حوزه های خاص فرهنگ و معارف اسلامی خصوصا در 30 چند سال گذشته هستند که برای منکوب کردن یا به عبارتی الهادی خواندن این آثار و افکار میان چنین انگهایی رو وارد میکنن. نمونه بارزش حسن عباسی که چندین سخنرانی در همین زمینه داشته، برخی از بخشهای تاریخ باستان ایران رو و برخی از گفته های شاهنامه فردوسی و گفته های فردوسی رو میاره و به گونه ای جلوه میده که سعی میکنه او رو آدمی حالا در ابعاد مختلف غیر قابل اعتبار جلوه بده. از یک سمت هم گروهی هستن تحت نام ایران پرستی، وطن پرستی، ناسیونالیسم ملی، نوعی شوونیسم رو دارن، نوعی وطن پرستی افراطی رو دارن. اونها هم میان همین ابیات رو انتخاب میکنن که فردوسی بزرگ، این شاعر ملیگوی ما، این چنین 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 10 صفت نیکو اعراب رو چنین گفته یا مثلا زن رو چنین منکوب کرده و او رو به عنوان منش و رفتار به عبارتی پرخاشجویان خودشون انتخاب میکنن. این
وحدت کلمه بین دشمنان فردوسی و کسانی که در این سمت از این یا به عبارتی رادیکالیسم مذهبی یا رادیکالیسم ملی گرایانه این رو چگونه جلوه میکنید؟ آیا این حلقه های بدفهمی از شاهنامه است یا بیشتر از این بایستی دست های توطئه‌آمیز رو پشت قضیه دید؟ بخش شوونیسم رو که شما راجعش حرف میزنید من هیچ نگرانی بابتش ندارم و اونقدر نگران کننده نمیبینم که بخش ایران گریزی و ایران ستیزی که الان به خصوص حاکم شده، یعنی به ویژه کسانی که پژوهندگان مورخان باید در این زمینه آگاهی رسانی بکنن، فکر میکنم که ایران گریزی الان جای نگرانی داره. ما اگر بخوایم حرف بزنیم باید ببینیم با این بخش چه بکنیم، ایران گریزی و ایران ستیزی، برای اینکه اون بخش شوونیسم یا شوونیزم هر چقدر هم باشد یا تعدادشان هر چقدر باشد، چقدر پشتبانه دارند، چقدر توانایی دارند و شدتش چقدر است. اگر پرخاشگرند، اگر تهمت میزنند، اگر سرکوبگرند، کجا هستند، چقدر قوی هستند، چقدر شدت دارند، چقدر از طریق جامعه ایرانی یا جوانها در واقع اینها میتونن جا باز بکنن. اما در مقابل چقدر ایران گریزی، چقدر ایران ستیزی، وطن گریزی، چقدر میشه راجبش حرف زد و چه تعداد زیاد و چقدر راجبش هم اتفاقا تبلیغ میشه، چقدر رسانه ها در این زمینه تبلیغ میکنن ایران ستیزی. شما اگر میخواید و اگر نگرانید باید در این زمینه نگران باشید. چقدر جوانان وطن الان دلشون میخواد از ایران برن، چقدر عرق ملی هست. وطن پرستی و در واقع ایران دوستی یا میهن دوستی فقط حفظ مرزهای ایران نیست. شما اگر از محیط زیست ایران حمایت بکنید، کمک بکنید به مسئله محیط زیست ایران، شما وطن دوستی، میهن دوستید. شما اگر نگران مسئله در زمینه آموزش پرورش، هر کس در نوع خودش، مسئله پزشکان، چقدر الان انتقاد هست که پزشکان کارشون رو در جاهای درست هم، برخی پزشکان، همه رو نمیخوایم راجع بهشون حرف بزنیم، ولی هر کدوم، ما خود من هم واقعا خاطرات بدی دارم از چند نوبت کارهای پزشکی در ایران که می دیدم مثلا اون عرقو که باید نداره نسبت به کارش، اصلا بنابراین پزشک خوب بودن، فعال محیط زیست خوب بودن، معلم خوب بودن، اینها همه یعنی وطن دوستی، ولی اینو ما نمی بینیم. و در کنارش وندالیسم، در کنارش به نوعی شاید تخریب آنچه که مربوط میشه به اموال عمومی شاید در کنارش باشه، یکیش همون بی اهمیتی به مسئله محیط زیست. ما باید نگران این باشیم، مسئله وطنگریزی به خصوص جوونا و مسئله ایران ستیزی اینه که الان جای نگرانی داره، نه ناسیونالیسم افراطی. متاسفانه در همین دورانی که ما درش زندگی میکنیم، یعنی توی 30 و چند سال گذشته، دو رویدادی که شاهنامه اونها رو انیرانی میدونه، یعنی ترکیبی از افراسیاب و اسفندیار، به اتفاق هم در کار قرار گرفتن. اگر همونجوری که شما جلوه‌گر بودید، افراسیاب رو به عنوان نماینده خارجی، کسی که از بیرون میاد و به ایران نظر داره، در نظر بگیریم که برمیگرده به خب آقایونی که میبینیم الان اهمیت و اعتبارشون برای سوریه و فلسطین و عراق و لبنان به مراتب بیشتر از ایرانه و حتی با صراحت میگن که اهمیت سوریه برای ما از خوزستان بیشتر هست، این رو به عنوان نماینده افراسیاب گرایی بگذاریم، و در کنارش همونجور که شما اسفندیار رو جلوه کردید که به نوعی اتحاد قدرت و مذهب در کنار هم هست، پادشاه شاهزاده ایرانی که پشتوانه مذهب داره حکم میکنه و استبداد رو ایجاد میکنه، استبداد مذهبی، این دوتا الان در جمهوری اسلامی به هم پیوند خوردن، یعنی ما هم ان ایرانیانی رو داریم که به فکر بیرون ایرانند یا براشون ایران قربانی بیرون ایرانه، و هم این اتحاد بین قدرت و مذهب یا یکپارچگی قدرت و مذهب که تبدیل به استیلای استبداد حاکم شده. فکر میکنید که آیا واقعا ما در شرایطی قرار گرفتیم که این اتفاق میتونه در دل شاهنامه به ما راهی نشون بده که بتونیم آینده رو باز کنیم، همونجور که رستم روزگاری به جنگ افراسیاب میره و رستم روزگاری به جنگ اسفندیار میره، حالا باید رستمی داشته باشیم که به جنگ این دو با هم بره؟ به نظرم که خیلی ناامید کننده است، از جهاتی برای که اینقدر دور شدن از هویت الان بیداد میکنه و بیعلاقگی، به ویژه بیعلاقگی جوانها به هر آنچه که مربوط میشه به وطنشون، همه رو جمع نمیبندم، ولی به هر حال
میبینیم که چقدر هر تحصیل کرده ای شاید اگر نگیم هر تحصیل کرده ای چه بسیار که علاقه دارن که زودتر از ایران برن، یعنی این در واقع وطن گریزی هست. و من سوالتون رو ببخشید عرض کردم که آیا ما واقعا در شاهنامه میتونیم رستمی رو پیدا کنیم که به طور همزمان به جنگ رستم و اسفندیار به جنگ بله. افراسیاب و اسفندیار بره؟ رستم در نوع خودش نماینده در واقع میتونه مجموعه ای باشه یا نماینده اقوام ایرانی باشه. مسئله اینه که الان جوان ها شر رو میدونن. ما حالا دلم میخواد بیشتر راجع به جوان ها حرف بزنم. جوان ها شر رو میدونن ولی دقیقا نمیدونن خیر در چه است و این رو هم باید بدونیم، مواظب باشیم. حالا اگر جوونی بره تاریخش رو بخونه مثلا ببینه خب کوروش خیلی زیباتر حرف زده، یا فرض کنید سرودهای کتاب اوستا و یا گاتا چقدر ادبیات زیبایی داره، بهش گرایش پیدا کنید. چرا این باید بد باشه و بهش انگ ناسیونالیسم افراطی بزنیم؟ این گرفتاری رو من این اواخر دیدم که دلم میخواست بهش اشاره بکنم. اینکه مشخصا منتظر یک فردی باشیم، این خودش خیلی مطلب بحث‌انگیزی است. منتظر فریدونی باشیم، منتظر رستم دستانی باشیم، چقدر ما آگاهی داریم و اصولاً چنین کسی یا چنین چیزی آیا در البرز کوه کیقبادی هست که ما به اون آمادگی رسیدیم و اون توان و اون دانش که زمینه رو فراهم بکنیم که کیقبادی از البرز کوه بیاد؟ من فکر میکنم که دوران بی‌هویتی الان بیداد میکنه. اگر نگرانی هست باید نگران اون بود و باید تاریخ رو بخونیم که ببینیم کجا چه کار کردیم، که اگر در مقابلمون کسی داره صحبت میکنه راجع به تاریخ و تحریف میکنه بتونیم جوابی داشته باشیم، که اگر بگند زمانی که اعراب تازیان حمله کردند مردم تسلیم شدن با آغوش باز راه رو باز کردن، این چیزیست که باز ما میشنویم، دروازه ها رو باز کردن، نه چنین چیزی نبوده، چقدر مقاومت بوده سالها و قرنها. تازیان آمدن به زنها تجاوز کردن، خانومانتون رو ویران کردن، بردند. یعنی به جوری اینها رو میگن که انگار مردم ایران، مردهای ایران همه بیغیرت بودن و هیچ کاری نکردن. نه این چنین نیست. مبارزات مردم استخر رو بخونیم. صفاریان، طاهریان چقدر مبارزه کردن. من فکر میکنم مهمتر اینه که واقعا آگاهی، آگاهی، آگاهی. تاریخمون رو بخونیم و بی هیچ گونه تعصب و جانبداری تاریخ رو بخونیم و این مهمترین چیزیست که میتونه به خصوص جوانها به یک آگاهی برسن. همچنان میگم اون نازیونالیسمی که شما ازش حرف زدید اون هیچ گونه جای نگرانی نداره. نگرانی اون بخشیست که جوانها الان همه در واقع اگر نگیم همه ولی به گونه حس ایران گریزی درشون هست، حس وطن گریزی درشون، میخواد از ایران برن. خب شاید به این دلیل هست که اون چه که امروز وطنشون رو در اختیار گرفته یک ایدئولوژی تند مذهبی غیر ایرانی است، یعنی در واقع اتکاب بخش مذهبی اسلامی به جای اتکاب بخش هویت ملی ایرانی. دقایق خیلی کوتاهی تا پایان برنامه فرصت داریم، کمتر از 4 دقیقه، میخوام فرصت رو به خود شما برگردونم که بیشتر از حضورتون استفاده کنیم. فردوسی یا به عبارتی شاهنامه که این اثر فاخر ایرانی و این سند هویت ملی یکایک که ما ایرانیان، آیا میتونه در شرایط فعلی، خیلی مشخصا میخوام بگم، در شرایط فعلی راهکاری داشته باشه که به من، به شما، به یک نوجوان ایرانی کمک کنه برای اینکه بتونه این شرایط استیلای ایدئولوژیک یک تئوری ارتجاعی رو از بین ببره یا نه؟ من فکر میکنم که شاهنامه مثل کارت هویت هر ایرانی میتونه باشه، چه شاهنامه که تاریخ گذشته، و واقعا اگر کسی گذشته خودش رو ندونه محکوم به تکرار گذشته است، محکوم به تکرار اشتباهاته. هر ایرانی فکر میکنم باید بتونه، به ویژه اگر پدر مادرها نگران بچه ها هستن و تربیت بچه ها و یا سرنوشت جوان ها و نوع نگاهشون، نگرششون، بتونن کمک بکنن که جوان هاشون با تاریخ و با گذشته آشنا بشن و شاهنامه رو به ویژه بخونن، ببینن که همون سوالی که در ابتدا مطرح شد، بپرسیدشان از کیان جهان، از آن نامداران فرخ مهان، که گیتی به آغاز چون داشتن، که ایدون به ما خار بگذاشتن. برای اینکه یک مطلبی رو بفهمیم، یک پدیده ای رو راجبش حرف بزنیم، باید بدونیم تاریخش چی بوده، به همین سادگی. پس در نتیجه اونچه که امروز در ایران هست برآمده از اینه که ما اون
شناخت لازم و کافی از در حقیقت فرهنگ خودمون رو نداشتیم، درسته؟ این خیلی کلی این سوالی که میکنین خیلی بزرگ هست. من فکر میکنم الان به ویژه جوانها اگر مورد خطاب ما باشن، شناختی از گذشته و هویت خودشون ندارن. همچنان میگم ما اگر بخوایم راجع به پدیده‌ای حرف بزنیم یا به آگاهی برسیم برای امروز، برای فردا که به گونه این که میگن گذشته چراغ راه آینده است، کاملا درسته، باید تاریخش رو بدونیم. باید راجعش مطالعه بکنیم. مطالعات ما کمه، واقعا کمه. فرصتمون خیلی کمه. خیلی عذرخواهی میکنم. خیلی از جوانها میگن که نه آقا ما تاریخ رو داریم میخونیم، کتابای تاریخ رو خوندیم، با من 10 اثر هم حداقل در حد جلد و مقدمه آشنا هستیم که اینکه خیلی مرسوم هم شده، یا مثلا یه گلچینی از گفتمانهای مختلف رو در اینترنت پیدا میکنیم و میخونیم. آیا منظور شما از آشنایی با تاریخ و هویت ملی همین است که امروز الان خیلی از جوانها به ادعای همون میان و حتی دست به اقدامات خیلی عجب و غریبی هم میزنن، حرفای سلم به قلمبه هم میزنن، یا نه مفهوم گفتمان شما درک عمقی و مطالعه عمیق از تاریخ؟ تعداد این جوانایی که برات دقیق بخونن، خب تعدادش کمه، واقعا نمیشه عمومیت داد، ولی در این حال بله جوانها خیلی روشنتر از لااقل نسل ما هستن. من گفتم پیش از این که جوانها میدونن شر چیه اما خیر رو دقیقا نمیدونن چیه. اینکه اون کسی که بیا چراغ راهنما بشه، رستم دستانی باشه، برای کسا نمیشه، هیچ جایی و هیچ زمینه‌ای وجود نداره. گفتم از نظر من این مقدار شرایط اتفاقا ناامید کننده است. این رو باید راجبش نگران بود و کار کرد. همین. ممنونم سرکار خانم گردافرید، استاد مهمان در دانشگاه UCLA در رشته پژوهش‌های شاهنامه و زبان فارسی و همچنین شاهنامه پژوه برجسته ایرانی آمریکایی، که مننت گذاشتید دعوت که من قبول کردید در این برنامه باشید. امیدوارم این قول رو به ما بدید که حتما در آینده نزدیک مجددا شما رو در مباحث مربوط به هویت ایرانی و مباحث مربوط به شاهنامه داشته باشیم و بیشتر از آموزه‌ها و گنجینه دانشتون استفاده کنیم. خواهش می‌کنم. سپاسگزارم.